زمانی که در واقع من رفتم آلمان برای بار دوم، یعنی بعد از انقلاب، یکی از بزرگترین مجله های طنز دنیا که در دنیا 3-4 تا بود که این مجله سوئیسی که اسمش نیبلش پالتر بود، 2 صفحه از من کار گذاشت. مجله طنز تخصصی بود که تمام دنیا میشناختنش، براش اعتبار قائل میشدن. بعد اینا روی جلد از من چاپ میکردن و پشت جلد چاپ میکردن، 2 صفحه روبرو هم چاپ میکردن و مردم دنیا و کاریکاتوریست های بزرگ دنیا من از این طریق شناختن. یعنی اسمم معروف شد به عنوان یکی از کاریکاتوریست های بین المللی و چندین و چند جایزه بزرگ بین المللی بودم و هر بار که میرفتم مثلا این مسافرت ها، بهترین هتل ها، بهترین پرواز ها، یعنی پرواز توکیو که من رفتم و اونجا اون جایزه $20,000 رو به من دادن، این قسمت سرویس درجه 1 هواپیما رو به من داده بودن و تو تمام سفرها همینطور، در ترکیه همیشه بهترین هتل ها، چندین و چند بار در دنیا منو به عنوان داور یا رئیس هیئت داوران انتخاب کردن و اون جوایز بزرگ دنیا رو که بردم، روزنامه های ایران که اون موقع تا اون موقع اسم منو نمی بردن نوشتن کامبیز درنباخت مثلا جایزه بزرگترین بینال دنیا رو برد و برای اونام خیلی باعث افتخار بود. بعد اسم من نوشتن. ممیز چه جمله‌ای داره که تو اون نقدایی که درباره من نوشته کامبیز درنبخش کاری کرده که دوست و دشمن براش دست میزنن و این واقعیت داره. من یک سری کار رنگی دارم، حالا غیر از این کارهایی که انجام میدم. داستانش هم اینه که اون موقع که من در اروپا بودم فقط کار سیاه‌سفید میکردم. کار سیاه‌سفید به دلیل اینکه خب تو ایران من کار سیاه‌سفید میکردم، ولی در خارج که رفتم اون مجلاتی که باهاشون کار میکردم میدیدم که همکارای من کارهای خیلی ساده ای رو برمیدارن، رنگ و آبرنگ و به اصطلاح جلا میدن با رنگ و اینا و کار اونا بیشتر چاپ میشه. بعد من دیدم خب چرا کار من چاپ نمیشه؟ بعدم فهمیدم به دلیل که خب اینا امکانات رنگی خیلی خوبی دارن و این کاریکاتوریستا کارا رنگی میکنن، اونا چون به هر حال مجلهشون رنگیه. بعد تصمیم گرفتم که منم رنگی کار بکنم و شروع کردم به رنگی کار کردن که بعداً یک جوری شد که خیلی از اون مجله های اروپایی کارهای من گذاشتن روی جلد، یا خود همکاران اروپایی من از من میپرسیدن که این چه تکنیه، تو با چی کار میکنی، ابزار چیه؟ یعنی در واقع همونطور که کارام سبک داشت، رنگ آمیزیم هم سبک داشت. کاری که من میکردم با دست بود، یعنی تمام با دست و زحمات زیاد و رنگ‌های خیلی زیبا که اینها جوونا الان با کامپیوتر اون رنگو، ولی هیچ وقت کار دست در واقع اون نمیشه. به نظر من کارهایی که کامپیوتر میده بیرون مثل ظرف پلاستیک میمونه و ظرف چینی. به خاطر همین من خیلی کم با کامپیوتر کار میکنم. راجع به هر چیزی که شما فکر کنید کار دارم. منتها وقتی یه نمایشگاه میذارم میبینم اونجا به هر حال یه تعدادی هست، یه تمی براش میذارم، میگم اینا دلقکن، یا مثلا این دفعه موزیسین ها هستن، هر بار یک تمی داره و اینا همیشه تو کارهای من بودن
مثلا یه سری کامل دارم فقط راجع به کتاب، ژورنالیسم، روزنامه، سانسور، همش در این قالب جا میگیره. یعنی اینقدر من کار کردم، بعض وقتا کارهایی میارن که مال گذشته بوده که تعریف میکنن، مثلا نمیتونم اونها رو به خاطر بیارم، به خاطر وسعتش، به خاطر تعدادش. من البته با این حجم کار باید شاید 100 تا کتاب داشته باشم، ولی کتاب درست کردن اصولاً توی مملکت که خیلی مشکله، تو خارج مشکل تره. ولی اولین کتابم که در ایران چاپ شد به نام بدون شهر در نوع خودش بی‌نظیر بود، چون اون موقع اینجور کتاب ها در نمی اومد یا خیلی خیلی کمیاب بود و در واقع اون کاریکاتورهایی که اون زمان کشیدم برای اون موقع خیلی خیلی نامفهوم یا مدرن و تعجب برانگیز بود. مؤسسه انتشارات فرانکلین اون موقع که آقای کریم امامی بودند چاپ شد و خودم کلی کیف کردم. قرار بود کتاب مینیاتورهام چاپ بشه، ولی بعدش جنگ میشد و به هر حال همه چیز متوقف شد. منم که در آلمان بودم و این کتاب چاپ نشد تا به هر حال 2 سال پیش این کتاب توسط یکی از دوستانم حسن کریمزاده لیات شد و در واقع یکی از کتاب‌های زیبایی بود که منتشر شد. یکی از کتاب‌هایی که دیگه در خارج از کشور چاپ کردم کتابی بود به نام کامبیز که در میلان ایتالیا بود 1985 که همون موقع روزنامه‌های ایتالیا کلی راجع به این کتاب نوشتند و برنده جایزه بهترین کتاب سال شد و یه منتقد ایتالیایی نوشته بود که درباره این کتاب طرح‌های آقای درنبخش یا کامبیز مثل ابریشم نرم و لطیفه و مثل فولاد کوبنده است که در واقع یه عنوانی شد برای یکی از کتابام که در آینده به نام ابریشم و فولاد در واقع منتشر میشه. یک کتابم در فرانسه منتشر کردم 3 سال پیش به نام دنیا خانه من است، یکی از بزرگترین انتشارات فرانسه به نام لافون که در واقع یک ناشر ادبی این کتاب رو منتشر کرد. تا حالا کتاب تصویری چاپ نکرد ولی اینقدر از این کتاب از این طرح‌ها خوشش اومد که اونا چاپ کرد و از طریق اینترنت میشه اونا خرید و تو پاریس هم که خب به هر حال به فروش میرسه. جالب این که 2 تا شعر ایرانی، یکی از آقای فریدون مشیری، یکی از آقای کدکنی در این کتاب ترجمه شده به فرانسه و یکی از دلایل هم که خب اون نشان شوالیه رو به من دادن همین کتاب بود، چون اونو دیده بودن و خیلی خوششون اومده بود. این کتاب بهترین کارهایی بود که در واقع طی 40 سال کار کشیده بودم، مجموعه بهترین های اونها بود. و اما نشر افق هم یه سری از من کتاب چاپ کرد که اینا با قطع بزرگ بودن، بعداً با قطع کوچیکتر چاپ شدن چون خیلی در واقع مردم نمیتونستن اونا رو بخرن، گرون بود و چاپ بسیار نفیسی هم داشت. الان توی چاپ 3 و 4 هستن و این کتاب ها یکی اسمش از دفتر خاطرات فرشته ها میازار موریک دانه‌کش است و این کتاب فقط در مورد حیوانات که مثلا یکی از طرح‌هاش هست یه سری جوجه هستن که اینا دارن برای خودشون زندگی میکنن و عنوانش از تخم مرغ‌هایی که خورده نشدن، یا مثلا یک پرنده‌ای هست که کنار یه ماهیتابه ایستاده میگه to be or not to be. البته 3-4 تا کتاب دیگه هم دارم. کتاب داستان‌های دیدنیه که به صورت سریال توی همشهری داستان چاپ میشه، اینا 200 تا طرحه. کتاب اگر داوینچی مرا میدید دیگه مجموعه‌ای از دلقک‌ها هست که تمام رنگی است، نشر ثالث در میاره. بعد تمام اینا بزرگ هستن با همون قطع
کتاب مینیاتورهای سیاه. آخرین پروژه من همین آدمک هایی هستن که اصلش مال چاپسنگی هاست. یعنی من همونطور که به مینیاتورهای ایرانی علاقه خیلی دارم، به این چاپسنگی هم خیلی علاقه دارم و دارم با این چاپسنگی ها کار میکنم. اینا در واقع روی بومای سفیدی بزرگی اجرا میشه و به هر حال با ایده هایی که من دارم و فکرهایی که دارم اینا میتونه مثلا چند سال ادامه داشته باشه. یعنی اینقدر فکر و ایده دارم و خب به هر حال این ابزاری که هست در دست نقاشای دیگه هم هست، در دسترس همه هست، یا مینیاتور در دسترس همه هست. این بستگی داره که تو باهاش چیکار کنی. مثل همون زیپه که خب این زیپه همه جا هست ولی تو مثلا باهاش چیکار میکنی. یا مثلا یه سری کارهایی دارم با ورق بازی که وقتی که من از آلمان اومدم تهران یه بسته داشتم که توش پر از ورق بود و خب به هر حال گمرک اینجا میگه ورق بازی ممنوعه دیگه. آقا اینا چیه؟ شما قماربازی، پوکر بازی؟ گفتم نه بابا، من با اینا رو میبرم، کلاژ میکنم، قیچی میکنم، یه جایی استفاده میکنم. یعنی اینکه من این کار رو در واقع همونطور که گفتم سعی میکنم تکامل بیشتری بهش بدم.